هوا شده بهاری، سرما شده فراری، غنچه ها روی شاخه هی میخورن سواری، لاله شده هویدا به دشت و کوه و صحرا، گمشده های زیبا شدن همگی پیدا، بهار که از راه رسید سرما شدش ناپدید، پیام زندگانی به دشت و صحرا رسید، زمستونم شد شکار به دست فصل بهار، تو دل هر پرنده نمونده صبر و قرار، پرنده خوش آواز اومد بیرون به پرواز، به شوق و شور و شادی میکنه نغمه آغاز، آی بچه ها خوش باشید، وقت خوشی ها رسید، مژده دارم براتون، اومد بهار اومد عید، اومد بهار اومد آقای حمید غلامی عزیز. این شعر رو من حدود بیش از 50 سال پیش گفتم، حدود 50 سال پیش، 51 دو سال پیش. بله ان شاء الله که پسندیدی، در مقابل استاد ارزندام کردن مشکله، ولی خب خیلی جرأت میخواد، جرأت و جسارت، ولی خیلی زیبا بود. فکر می کنم اول من جواب شما رو بدم، به کفایت بعد برنامه رو بریم. عرفی شیرازی میگه ماییم و شب تار و غم یار و دگر هیچ، صبر کم و بیتابی بسیار و دگر هیچ. ما فقط همون هیچ هستیم آقای. شما همه چی هستی؟ سال نو رو به شما تبریک میگیم. ما نظیر شما رو نمیشستیم، سال نو رو تبریک میگیم شما. بله. با کلامی از شیخ اجل آغاز میکنیم. گفت برآمد صبح و برآمد باد صبح و بوی نوروز، به کام دوستان و بخت پیروز، مبارک بادت این سال و همه سال، همایون بادت این روز و همه روز. با نام یاد دوست، فرا رسیدن بهار و آغاز طبیعت، این جشن نیاکانی رو به همه هموطنان و همزبانان از صمیم دل تبریک میگم و برای همه آرزوی شاد باش و کامروایی دارم. ما همیشه لذت میبریم از اینکه در کنار شما بشینیم و اشعار زیبای شما رو گوش کنیم. بله، آقای حمید غلامی یکی از نادر کسان، اصلا نظیرش که من در عمر 68 سالم ندیدم، شاعر و دکلمه سخنور خوبی هستن، میتونن ساعتها بدون که خسته بشین براتون شعر بخونن و سخنرانی بکنن در مورد موضوعات علمی و ادبی، و پر از احساس هم. پر از احساس، پر از عشق. پر از عشق. زنده باشید. خب یک کتابی دستشون میبینم، فنون شعر. بله، قراره برامون، ولی خودتون باید نشته بده بشه یا بنویسید یه چیزی. شما نوشین آخر کتابتون رو، یا هزاران بیت شعر حفظین و اونم چه شعرهای نابی. الان شما پیش قبل از اینکه برنامه شروع بکنید یکی دو تا تک بیت اومدین، رو تنها رو بگید. گفت اشتیاقی که به دیدار تو دارد دل من، اشتیاقی که به دیدار تو دارد دل من، دل من داند و من دانم و دل داند و من. سخن برای گفتن زیاد است، وقت برای شنیدن نیست. حقیقت اینجوریه. یه جایی گفتم چقدر خوب تو باشی بی هواشی، چقدر خوب تو باشی بی هواشی، چقدر خوبه که من باشم تو هم باشی یواشی. چقدر خوبه تو چشمات جا بگیرم، برام اون لحظه تو مثل خداشی، بشم مجنون و در کویت بگردم، تو چون لیلی عروس قصه هاشی. چقدر خوبه که رنجور تو باشم، تو مثل معجزه مثل شفاشی، بشم دردی کش صحبای عشقت و تو ساقی جمع عاشقاشی. چقدر خوبه که اشکات مال منشه، که تو خاتون از غمها
رهاشی. این واقعا چقدر شاید در ابتدای بهار بشه عمق آرزو برای دیگریه. ما آقای زریمر سال هاست که توی این شهر این بار مسئولیت رو به دوش کشیدیم و هر جایی که گفت آنجا که دلی بود به میخانه نشستیم، آن توبه صد ساله به پیمانه شکستیم، از آتش دوزخ نهراسیم که آن شب ما توبه شکستیم ولی دل نشکستیم. بهمن خیلی خوشحالم که این فرصت رو شما به وجود میاری. باید یک سپاس ویژه از زحمات چندین ده ساله شما و خانم زریمر باشه و این فرصت رو میدی که من و همسال من بتونیم بیاییم و خدمتگزار هموطنامون باشیم و پیغام مهر و دوستی رو اینجا خونه خودتون شما میدونین آقای غلامی. من تو متاسفانه دیگه همه درگیر کارن و میدونم شما به هر حال مشغولیت و کار دارین، وگرنه ما خوشحال میشیم گاه گاهی حداقل بیاین اینجا، ما لذت ببریم از مصاحبت با شما و گوش کردن به این اشعار زیبا. باشه این گاه گاه رو یاد میکنیم، اگه اشتباه نکنم از سیمین بانوی ادبیات ایران یادش جاودانه، میگه ای کاش چو پروانه پری داشته باشم، ای کاش چو پروانه پری داشته باشم، ناگاه به کویت گذری داشته باشم، هم صحبتی و بوس و کنارت همه گو هیچ، من از تو نباید خبری داشته باشم. یه خبری بده. این حق ماست که از هم خبر داشته باشیم. شوربختانه از هم بی خبر افتادیم. بله. شوربختانه. یه جایی من گفتم یادمان باشد یاد هم باشیم. برای یادآوری هم باید یادمون باشه که یاد هم باشیم. بله. الان ما کنار هم هستیم. وقتی میگم اونها هستم، این تکنولوژی میگم مخصوصا این تلفن‌ها، سوشال میدیا، حتی تکست میکنم با هم دیگه تکست میکنیم، حوصله نداریم که الو رفیق کجا. زندگی ها انقدر شلوغ و پرکار و پر فعالیت شده که زمونه بدجوری عوض شده، خودش هم فراموش میکنه واقعا گاهی. خیلی بده، خیلی بد شده زمانه رو. من همیشه گفتم که این ما هستیم که گرفتاری هامونو میسازیم. فردوسی میگه بد و نیک بر ما همی بگذرد، این بد و نیک خواهد گذشت. ما میتونیم اصلا امروز اومدیم روز اول عید، بله، در کنار سفره هفت سین یادمون باشه که تاریخ چند هزار ساله ما رو مسئول چه کاری کرده. اینی که به یاد جمشید جم میشینیم و نوروز رو جشن میگیریم و شادخواری میکنیم و شادمانه کینه رو کنار میذاریم، غصه رو کنار میذاریم، مشکلات کنار میذاریم و با بهار به پیشواز دوستی جدید میریم. بله. گفت مولانا میگه آمده ام که ره زنم، بر سر گنج شه زنم. میایم به دزدی طبیعت، میایم این از قلب‌های همدیگه مهر رو بدزدیم. اشکال نداره. نه. دزدی خوبیه. یه جایی مولانا میگه اندر دل من، بی مناسبت با بهار هم نیست، میگه اندر دل من مها دل افروز توی، یاران هستند ولیک دلسوز توی، شادند جهانیان به نوروز امروز، شادند جهانیان به نوروز و به عید، عید من و نوروز من امروز توی. امروز آمدیم میگیم این نوروز. آره این که گفتی مثلا دزدی مهر و محبت خیلی جالبه. من یاد این شعر که تقریبا یه نوع جوکه، میگه دزدی بوسه عجب دزدی پرمنفعتی است که اگر باز ستانند دو چندان گرد. به به اون دزدی رو برگردونن دو برابر میشه دیگه اون منفعتش. خب از بهار مخصوصا نوروز یک فضا رو پر از
عطر عشق میکنه، عشق و محبت میکنه، اصلا دلها واقعا پر میشه. من که هر وقت به بهار و نوروز میرسم اصلا یه جور دیگه میشم. من اصلا تو برف و سرما من احساس ندارم. میکردم بوی بهارو واقعا همینجوره. من که اصلا نسبت به هیچ از کینه ندارم، میخواد یه ذره کینه هم باشه اون همه میذاره کنار. و حتی اون کسانی هم که از من ممکنه بدی دیده باشن، ممکنه من به هیچ کس بدی نکردم ولی از من دلخور باشن، بلند دلم میخواد. فکر نمی کنم شما بلند باشید. نه من بلند نیستم دل بشکنم. آره. ولی پیش میاد که مثلا من خود نخواسته یه وقت نخواسته آره. رو مثلا بارها شده آقای زنم از بغل یکی رد شده، طرف زنگ زده، ایشون چرا جواب ما رو نداد، چرا نگاه نکرد، چرا آره من تو ماشین بودم تلف آره. دستم رو بلند کردم، شما من دیدین آره. اکثر این منظورش اینه. من یه اخلاق بدی که دارم فقط جاده رو نگاه میکنم، ماشین. ولی بعضی هستن که همه راننده ها رو میبینن. من اصلا متاسفانه اونجوری نیستم. به همین خاطر شاید فکر کنم که من خودم رو گذاشتن که دل به دست بیاریم دیگه آقای. آره. زنی میری جای. از این حواست باشه. بذار من یه عاشقانه تقدیم کنم به تنهای عزیز بابا. بفهم. مناسبت بهار. بی مناسبت با این بحثمون نیست. یه غزل ترانه از سرودم. گفتم تو اومدی و عشق رو برای من رقم زدی. تو اومدی و عشق رو برای من رقم زدی، تو آسمون قلب من یواش یواش قدم زدی. تو این کویر بی کسی تو اومدی و کس شدی، منی که نیم جون بودم برام مثل نفس شدی. تو باغ زرد دل من تو اومدی و گل شدی، تو جام میخونه دل مثل شراب و مل شدی. من از تو مست عاشقی تو پر ز ناز و دلخوشی، من از تو پر ز شاعری تو مست عشق و سرخوشی. تو بین رؤیا و جنون برام مثل یه پل شدی. تو اومدی که غم بره، با خنده هات دلم بره، جونم امیدم به چشات، نمیذارم که تو بری، حتی اگه سرم بره، حتی اگه سرم بره. زنده باشی. واقعا مرحبا، آفرین به شما. چقدر لذت میبره آدم، چقدر بزنست. چقدر ماشاءالله چه حافظه‌ای دارین آقای قوی. آدم ماشاءالله هزاران بیت شعرای نا. خب به ما اشاره میکنن که بریم اتاق استودیو برگردیم، دوباره برمیگردیم، جایی نرین، در کنار آقای غلامی با شما هستیم. در خدمتتون هستیم.